السلام علیکم دوستا، صبح بخیر. انشاءالله یک صبح خوب را آغاز کرده باشین. احترامات از ما را قبول کن. در هر سری جهان که هستین خدا شما را نگاه کنه، سلامت باشین، خوش باشین، قد خانه خانوار خو انشاءالله جور باشین. دی روز د جنرال موسی خان کالج علی پوست گریجویت کالج شده. دیروز در اونجا که است کتابی که جنرال موسی در زبان انگلیش در انگلیسی نوشته کرده بود، جوان تو جنرال، سپاهی تا سپاه سالار، یا در اصطلاح وطنی یک اسکر تا جنرال نام کتاب دیگه. اینا مرزا آزاد صاحب را د اردو ترجمه کړه. خب حال خو وسایل زیاد شده، لیکن مرزا صاحب بریزی خبر نیم که 14 سال خواری کده که 12 سال خواری کده. گفتور خو گفتم منجی خلاصه پشتی از این از 2000 وقت اسکای لگیده بوده. 2-3 نفر کوشش کده غیر حاضر ترجمه کنه، کس تشویق نکده. مرزا آزاد رم کس تشویق نکده. خو مرزا آزاد از ذمت خود خیر ترجمه کده نازرگی. دیروز برنامه خوب بود. به هر حال برای کار خوب برنامه آرنگا کی باشه، حتما خوب برنامه یکی محتوایش چه رقم بود نبود اونا جای بیسج نیا دیگه. ما امروز اینی جای را انتخاب کردم. آمدم گفتم دبانی زی یک لفظ رم شما را آشنا کنم. بعضی کارهای دیگه که در زندگی میں 1-4 کار ارمان داشتم منده اونا را خود شما نکردم. یک دنه یک کار شی که ترجمه کتاب جنرال موسی آزرگی بود. دیروز اثر رو مرا شوق گرفت. گفتم خود اگر نوشته نمونم برای تحریر کدو نوشته نمونم کتاب آزرگی، حداقل اینتر ویڈیو جور کده روزانه کم اقتباس شی بلده شما روزانه نقل کنم. جنرال شوکت ایدر صاحب جنرال متقاعد از ما، جنرال هوایی مو، او هم گفت که انگلیسی شی در پیش ما هسته. خب ما دیاد بنیه که کتاب را جنرال صاحب 30 سال پیش نوشته کده که چقدر دیر پیش نوشته کده، لیکن کتاب خو اول خیر مگم که اینجی چرا امروز هم دوم پس پشت متوقن اینی قرباغی دیمه کره باغ کره د آزرگی سیاره مگه د زبان ترکی آزرگی نمیفهم چند زبانای امزی نسل خودون مو کره کسته خصوصا ترکی آذربایجانی یا ترکی آذری کسته د زبان ازنا کره سیاره مگه کره باغ چره مگه نه. اینی نما بطور ثبوت امدوم شمور نشو بیدم. کره باغ او تر باغ را مگه که از بس که کلو درخت ده اونجی طریق شده، یعنی بسیار زیاد سایه شده. خو قره‌باغ از ما قره‌باغ مریاباد ما قره‌باغ دیم اینمیه و ایرم شما باور کن که حتما باور نندیگه ایرم ریش سفیدای خودون مو جوانای خودون مو امنا که شوق داره. اینمی طریقه که دنه درخت آورده اینجی شنده ایرا باغ قره‌باغ مگم. فقط بخاطر ازی که توضیح بدم که امی لفظ قره‌باغ را مو شما بفهمی. آذربایجان یک دنه قره‌باغ داره که سر زو قدر ارمنیا میشه جنگه اورا ناگورنو قره‌باغ مگه. ناگورنو د زبان آذری که است کوهستان را مگه دیگه، او کوهستان قره‌باغه. یک قره‌باغ دیگه د غزنیه که او هم یال دیر زمانه رفتم گاه اونجا از بس که قدر درخت بود دیگه. مو که افغانستان مو رفتی سلام آوردی اسلام آوردی یک دفعه د تای درختا که خود مرسندی دیگه مو پیغام بشید تا که د تای درختا خود خونه رسندی بسیار بر خطاب دی. بالکل این طریق دنه قلا بود د بلی قلا پیره بود کرتا مو از پالوی قلا تیر شده د قدی درختا خود خونی زدی دیگه. امروز یعنی ایره بلده شم گفتم که قره‌باغ دا زرگی چیز را مگه مو ای چیزا بخی متروک شده. می الفاظ قره مره از گیر مو متروک شده دیگه. دیروز در خیال ما ایگو جمهوری هزارستان ایگو پیج 4 فصل سال را دا آزرگی نوشته کده بود و هر فصل که است 3 ماه داره عید برید. خوب
بعض کسات یہ قدر احمقن خبر نہیں کہ یا چیز خیل خوردہ درس کی خان مردم عقل پیدا نہ، درس کی خان مردم یک بلوک فامیدگی پیدا نہ، از مو مردم بازیانہ یک بلوک شی درس خواندہ بیخی سرچپا رہی ہے دیروز کرتا از زبون ازرگی رشکندیم که توبت پدری تر ازر نالت ازرگی خور خبر نداره یار مو کٹگی نه ما اینالی گوتم چند روز پیش ما 68 ساله تولد خورا گرفتم دیاد شما دادم اینی جی پیداش ده آبه ما تی سیدو بری ده بلده نجیر را بلده سیابار را بلده توالی مو از مادر خو از آبی خو از آتی خو مو همی سیابار میابار رشنده دی که ازرگو 4 فصل ده ازرگی سال 4 فصل در هر فصل چی 3 ماه داره نه تایستو زمیستو امنا تمام دیگه اتا تیرما هم ده منیزی هم ده خود تیرما زیرانی هم ده زرچه هم ده وشما خبر ندارم بس فارسی هم ده لیکن ده منیزی هسته دیروز یک دو کری یک یه لگوی رو مردم شروع کدد که شما نو زیبو جورین تو از مادر اعتراض را نمونه ام زبون آبایگی خور تبال خبر نداره زبون مادری خور تبال خبر نداره خوی گورز اگر وقت شد در این روزا بیزم روزی فرهنگا ما باید که ما در روزی 22 فروری که بودک در روزی جهانی زبونای مادری باید همی گبرم گفتم خلاصه نشتا خب بازی گورز مگم دیگه اینی هم از سبیلی تذکره همی گب آمد که مو لوزای ازرگی زیاد مرفته دویم گبی تر بود که ما 4 دنه کار از دیست منده همی 4 کار را بخدر شما امروز نقلنم یک شکل گفتم دیروز که از خاطر از کتاب جنرال مسار افتتاح کد دوباره مرا سر شوق قورده که انشاءالله قد شما قول نم که شوکت ایدر صاحب انگلیش شده پیش موجوده از گیرزو گرفته یا بخششم انشاءالله دا ازرگی روزانه یک 2 روز بعد 1 روز بعد بلدیشم کتاب جنرال مساره دا ازرگی دا خدمت شما میرسنم او یک زمان که ما دکان کیسیت فروشی داشتم او زمان کیسیت فروشی مو دا نام بود تگیرانی از امریکا هم دادم کیفیتی ثبت رو شنیدت خوی کو کار داشتد کوئی تام دیدی در نه که خالی بلده دکان از ما هم داشت دا دکان آمد پلی دکان سیل کرد هزارجات موزیک گفت آقا من هزارجات موزیک را میخوام اتفاقا من بودم مثلا رضا لاله من بودم ما گفتم اینمی هزارجات موزیکه گفت ای بابا اینقدر بزرگ نام اسم بزرگ این غرفه گفت این کوکه خلاصه ما گفتم اینمیه دیگه که باور منی دیل تو نامنی دیل تو گفت نه فلانی آهنگ ایرانی را یک دفعه پخشیم دم تایپ کو بیلو آواشی تاکو بلند کو دیگهش بیلو دیگهش به آخر گفت خو یک قصر ایسا دکان بوده یک قصر کتا نام داشته ده خو اصلا رضا لاله ما بسیار مقبول ثبت مکرد ثبت دیگه قسم جوره دبینگ شی یک کسی ده که کاپی منی نه بسیار خوب ثبت مکرد دمو زمان خلاصه ما بزرافت یک کتا دکان جور کردی از بعد زمانہ کم پیشرفت کرد وسائل سافت ویر آئی ثبت آماد کی آواز بسیار خوب شی جور منا حال خوی آیم ده حال خوی کرتا دیگه تیر کده او تر آدمو از بس که خوب ثبت مکردی یک بچه از امریکا هم داد مو گفت که ما اجیم فوت کده آته باکولیم فوت کده کویتا کم تو بریم یک دنه مکونه آوازی باکول خورمایی از پارسال نه و تاریخ شم گفته تو دمزو آوازی باکول ما آواز ثبت تاریخ شی انشاءالله نه تاریخ بدی لیکن آواز از باکول مباش او ترا او زمان امکان نداشت حال خوب امکان داره بسیار کلو کارای چپ مردم منا داره ای آی دیگه او زمان ما دل مبدک کی صبح بگاه مردم میمدک بابا دکان تو غزل هم است تلاوت هم است یک بلوک چیزای دیگه تو مهربانی کو صبح بگاه بریز مو تلاوت شاکر قاسمی بیلو که د اردو ترجمه داره خلاصه گوی دیگه بیلو ما د دل ما می ترامات مکتم امی ازری به وقت ایت خیلم تازرگی ترجمه نکده ام تانوزم تیس هم مترا گفتم دیروز دبیل جمهوری هزارستان دبیل نامای سال بخی ازرگوی کرتا خود خو خورد مو اختید مکد بخی از بس کی بی خبری نه مو توالی دمزی
یه دمزی نتیجهش نرسیده که ما زبان مادری درې یا نه درې، اگر درې زبان مادری مو چیز خیله. سایرا بانو رفته 8 سال زحمت کشیده در آلمان، از یونیورسیتی آلمان به زبان آذرگی پی اچ دی کرده، دکترا کرده. لالیگون از مو که تازه نان را نون مگیا یا گم کو دیگه نام رشخندی نانم خو باز یا کس کرتا از زبان مادریش بچه ما شما بورین اینجا نزدیک در تیم تاون بورین دکانای کتابای مذهبیه از اوغنو در پشتو یگو کتابی مذهبی را شما بگین که در پشتو نباشه بس بورین توخن دکانای پورا مارکیٹ ہے نا بورین ایک دفعہ توخن یار ہر چیز را یاد پشتو ترجمه کده خو پشتو ترقی همزو خاطر کده نا ما باندگار شده از مو آذرگی یک نادر ناصر شعرهای آذرگی نوشته کده یک از پیشی وہ کسی دیگه نوشته کده که ما گرو بردم کاپی کدم خدا بیامرزه قیس از گیر مگریف تک هم دا آذرگی شاعری کده بود دیگه از مور زبون از مور اینی آوازخانه و دنبره زویا اینا بیلا آواز از لفظای آذرگیر نگاه کده زبون آذرگیره و دیگه ما خواهش داشتم که انبسته قرآن را د آواز قدار آیت قطعی د آذرگی ترجمه کنم مردم خو بیزم قدونشم خبر نکی ترجمه مرجمه را کس نمیخوانم کم آسان شنا بلده شی فهم قرآن بلده جا سوچنا خلاصه او از خاطر کی آمد مرا حکومت گفت که بچه دیگه بازار نہیں کی موتور نگاه نمیتنی دم روزایی تارگت کیلینگ روزایی کشتار هدفمند ما دیگه از ورخطایی مو تر بودم که تمام لرزه گرفتد موتورسیکل خود دیگه کس رو گفتم بور بیار که ما خطا کنم خانه برم من دکان از گیر مرافت دویم ای بود که ما گفتم پیش ما که آهنگهای کابلی افغانی قدیم بسیار خوب استاندارد غزلاده پیش ما زیاده شما خبر دارین که ما دا دکان کو کسی نغمه مغمه را یا نو آدمه را سودا نم کردم اما مشتریای من گراکای میرا تا جرات نداشت امی کونه امی نو چیزار از ما پرسان کنم امی نا که درزیش نداره خب ما خلاصه وہ زمان دل مبود که امیرا هم چیزی که آهنگای کابلی در پیش میا چیزی که از موسیقی افغانستان در پیش میراثه امور تمام در فیسبوک در ویدیو بیدم که هر کس امورا دسترسی داشته باشه بسیار نایاب چیزا دارم که یوتیوب ایج نداره بعض چیزا که در یوتیوب بود ما یاد نداشتم رو داونلود کنم او یال گم شده اگر یکو کس امو غزلی که استاد رحیم بخش خوانده تو را در نیم شب میخواهد از من چه خواهش های بی جا میکند دل اگر یکو کس امیر داره من امیر زیاد خوش دارم امور عذاب مشین دیگو رقم در من رایی کن مشکور شم خو این دو شد دو چیز تا که ارمان من در دل من نکدم سیمنا می بود که یک دنه چند دنه سفرنامه خورا میخواستم چاپ کنم تشکر منم از آقای جان گلزاری از استرالیا آمدد امور تمام برای ما نوشته کدم مرا داد که توی را پروف ریڈنگ کو اصلاح کو خرچ هم آمدم چاپ شنه باز یک دنه خوارزده خورددم که یار امیر کم ذره کمک کو دوازه بروری رضای کوزاد را اون که زیاد زحمت کشید از لیستی سستیای خود ما اینا منده خو یک دنه لپتاپ بیروز باز قد لالی خو گفت زمین انشاءالله لپتاپ میکنم ایرم شروعنم نوشته سفرنامه های آذرگی خو ایرم شروعنم چهارم ارمان ما بود که مو میتر 20 سال میشه که کتاب جنرال مسار د آذرگی وقتا خو دل مبود د کیسیت کنم یا د سی ڈی کنم نه حال خو یوټیوب هم دا حال قرار د یوټیوب اینی سی دیگه اینال منم بل دیشم ای کبا صدقه سری دیروزنا پروگرام د یاد مات کی دیروز د جنرال موسی خان کالج پروگرام دوباره کتاب جنرال موسی بدک خو پروگرام را آزار کس کی بدک مو ترتیب بیدا دیگه اینا یک ریزه بچا ولا ما دکشن اقتباس د اردو خان بعد از او کس استاد محترم محمد امان امادک او گبای خود گفتک بعد از او سن پروفیسر اینتر مشکل دیگه خوما نام شگاه زیاد مرفتک شاعرم است مصطفی شاهد کری شاعر گفتم نامش دیاد آمد مصطفی شاهد اظهار خیال کرد بعد از او مبارک صابر صاحب
مبارک صابر صاحب کیسا د اردو مومگی دیگه یک انسانی که د ادبیات تعلق داره، ترجمه مرجمه منا نوشته منا کتاب حسن رضا لاله مقد قیس که نوشته کرده بود بساط شطرنج، او را هم د اردو، اونا د فارسی نوشته کرده بود، او را هم د اردو مبارک صابر صاحب ترجمه کرده. ذکر کتابایی که دمین حاضر شده هم انتر شارٹ مختصر شده، لیکن حسن رضا لاله ما کم از کم 10 کتاب صاحب داره نه. یک تاریخ ملی هزاره عزیز توغیان والا دیگه که او را عزیز توغیان د فارسی ترجمه کرده، تیمور خانوف یا گورا حسن رضا د اردو ترجمه کرده بود. بعد از او یعنی بساط شطرنج هم خوب مستند لکha کرده بود. از او بعد که است قصه های ناتمام که ایره دوستا گفتی بسیار زیاد ارزش داره و قصه های ناتمام را در انگلیش کرده ترجمه کرد، untold stories دیگه اگر هر کس دکار شو باشه اردو کتابا در پیش ماسته کتابال پیش خود حسن رضا است. حسن رضا که دا ایره نو پرافیت نو لاس والا قیمت داشته بود و وقتی که سودا مسعود کتاب شده فیس اولاتای که اسکول میں خانه فیس خو نداره بس فیس از اونار میداد کتابال هم مو کار رمونه، البته قیمت چی بسیار کم بود، بسیار کلو کم قیمت بود دیگه. خب ما بله قیمت کتاب زیاد گپ نمیکنم، البته ما کوشش کنی که کتاب تا جس طرح هر کس برسه دیگه. اینال کم ذره مختصر درباره جنرال موسی صاحب بگم. جنرال موسی صاحب کتاب چی دوستا دیروز قدر گپ زد، ڈاکٹر پروفیسر رحیم چنگیزی صاحب هم دیروز گپ زد که همیشه بسیار دیگه تر خوب ناپ تول کده گپ مگا، بسیار مدلل گپ مگا، بسیار منطقی گپ مگا. دیروز گبای هم در این برنامه شامل بود، ماشاءالله بسیار قدر خوب گبا زد دیگه. ما در گبای ازنا مداخلت ننم کلو یاد گرفتم. یک گب را ما مگم که مثلا جنرال موسی ایگو زوزات نبود نه. جنرال موسی یک انسانی که از یک اسکری عادی مورا د فوج اکرتا جنرالی قوای سیگانی پاکستان مشا کدام پاکستان او پاکستان کی بنگلہ دیش قدیم امزیم روزنا پاکستان، یکشی پاکستان شرقی بود یکشی پاکستان غربی بود. در او زمانی جنرال قوای سیگانی عزیز دو کشور مشا و گورنری امروزنا پاکستان کی پاکستان غربی ما گفتی وہ کس طرح کی بودی بنگلہ دیش را مشرقی پاکستان و ای پاکستان را مغربی پاکستان گفتی. ای 5 دانه 6 دانه صوبه نداشت نه او زمان، دو صوبه بود، یکشی پاکستان مشرقی که بنگال بود علی بنگلہ دیش طور شده، یکشی پاکستان مغربی که اینمی امروز 5 دانه صوبه یا 6 دانه صوبه داره نه دیگه. جنرال موسی صاحب گورنری ازی پاکستان هم بود، والی ازی پاکستان هم بود دیگه. جنرال صاحب یک انسانی که از آزادی پاکستان 12 13 15 سال پیش د فوج انگلیس شامل میشه، بعد از او یک عسکری عادی بوده. این پری روز اگر دیاد شم باشه پیش پری روز بود یا پری روز بود ما 3 زینه کامیابی رو برایشم نقل کردم. اولنا زینه محنت، دویمنا زینه ایمانداری، سیومنا زینه ٹیلنٹ استعداد یا هنر. یک چیز ارزش نه د 3 نام بخششم گفتم دیگه. جنرال موسی صاحب علمی 3 چیز دمنشی د حساب ټن د وجود جنرال موسی صاحب بود که جنرال موسی صاحب از این جراف دونجی آینده جنرال رسید رئیس قوای سیگانه جنگی 1965 پاکستان هم سربراهیش ردیسی جنرال موسی خان بود و خان اثبات کرد که ما خانم خان ازرایم. 3 روز د خیال ما درکش نبود که پورا پاکستان فکر مکد که جنرال موسی دا کجا شده، لیکن د سنگر از تمام پیش بود. یک انسانی که واقعا د تمام معنی حاضر بود. جنرال موسی صاحب بنیزی کتاب کو خاطرات کو نوشته کرده و دیر روز البته یک چیز را ما انتقاد بنم دوستا شاید ناراض نشنه، زیاد کوشش شد که کتاب را کتاب آذرگی، این کتاب آذرگی نیه برارما، این افتخار آذرگی هسته. خانه هر بچه آذر باید کتاب باشه، لیکن این کتاب بلده نه فقط بلده پورا پاکستان بلکه در دنیا چیزی که آدمای افسرای فوج نظامیه این کتاب بلده تمام هسته. این کتاب که هسته عالم این کتاب انگلیسی زیره تمام
افسرای نظامی در سر تاثر جهان گاهی را خوانده منش هر چیزایی که بوده او را گرفته دیگه. جنرال موسی خان صاحب از او جنرالای پاکستان بودک، یک از او جنرالای پاکستان بودک که یک جنرالی بسیار پروفیشنل، یک جنرالی بسیار حرفوی، فقط د کار خود خو کار داشت، دمو کار فوج خو کار داشت، دمو حرفه، دمو پیشه ما میگم که مهارت داشت، فقط دمزو کار داشت، د سیاست کار نگرفت دیگه. ما گام یک نقل کرده بودم که سردار داود که در پاکستان ما در بوټو رو گفته بود که جنرال موسی را در استقبال ما بیرین. بس بوټو زمان تقاعد شده بود. بوټو گفته که رای سردار داود خیشم نمورم. چرا که خطور چیره در افغانستان بلیش بسیار زیاد ناجایز در زندان داخل کشتت که چیکار کرده بود خطوری جنرال موسی را دیگه. باز که اینجا هم داده جنرال موسی را در یگو بانه ننانی شاو ماو بوټو رو گفته بیار بوټو که جنرال موسی خد بوټو هم جور نبودک. اگر چرا که او سیاست نمکد دقیقا سیاستش نبود دیگرو میں خاص دیره ازی استفاده سیاسی کنه دیگه. بوټو د یگو بانه که داودی را د یک جای برابر کده بود د نان مان. بس داود پیشکش کده سردار داود را بگم که بیا بوری افغانستان ما ترونجی جرنال جوړ نمو گفتد لالا اگر بعد افغانستان بودیم میگید ما شاید ما هم چیپوم بودم هم دیگه از که افغانستان است تو قدم زنا خوبی کو ابونا را حقوق شی بدی ابونا را قد خودون خو برابر خیال کو قد تمام افغانستان. بس امو بریز ما کافی ما د پاکستان و خصیزت که ما د پاکستان پیدا کردم، ما د دیگه جای پیدایش نمیتونم، ما دیگه جای رفتنیش نیم، هیچ خوش هم ندارم که ایگو جای دیگه برم دیگه. دوستا میتر همیشه که ششتم نزدیک کوه شمار گفتم کب ذرا کو مویشرم نشان بدم. تشکر. امیدوارم که این روزنه برنامه ما یک کم معلومات شما اضافه شده باشه، اگر نشدم ساعت شما تیر شده باشه و ما انشاءالله قد شما وعده نیم که هم 20 سال پیش 25 سال پیش کی اراده داشتم کتاب جنرال موسی را د فارسی بلدشم نقل کنم. انشاءالله از صبح دیگه صبح این کار را شروع منم. امید خدا را سلامت باشین تمام شمدار سر دنیا که هستین. یاهو.